تا حالا براتون پیش اومده که کلی هزینه کنید و یه عالمه کتاب برای بچه‌تون بخرید اما حاضر نباشه حتی 5 دقیقه هم که شده بهشون یه نگاهی بندازه؟ یعنی نه حاضر باشه خودش بشینه بخونه اگه خوندن بلده، نه حتی حاضر باشه که شما براش بخونید. آخه واقعیت اینه که هر کتابی برای هر بچه یا برای هر سنی مناسب نیست. و اینجا قراره توی این ویدیو من 3 موضوع خیلی مهم رو راجع به کتاب خوندن برای بچه‌ها بررسی کنم. اول اینکه بهترین کتاب و مناسب ترین کتاب برای هر سنی چه کتابیه، یعنی چطور کتاب رو انتخاب کنیم که مناسب باشه برای بچه ما. دومی که چطور کتاب رو بخونیم تا بچه‌ها عاشق کتاب خوندن بشن. و سومی که بهتون چند تا انتشارات و مجموعه کتاب‌های خیلی عالی کودک رو معرفی میکنم که هم از نظر آموزشی و هم از نظر محتوای کیفیت چاپ خیلی عالی هستن. دوستای خوبم سلام، من دکتر فرزانه بخشیان هستم و اینجا کانال روانشناسی کودک و نوجوانه. اگر هنوز کانال ما رو سابسکرایب نکردین ازتون دعوت میکنم دکمه ساب رو بزنید، زنگوله رو در حالت آل قرار بدید و همین الان به جمع دوستان ما اضافه بشید. خب بریم مستقیم سراغ اصل ماجرا. اول میریم سراغ بخش اول ویدیو، یعنی که چه کتابی رو انتخاب کنیم که مناسب باشه برای فرزندمون. چند تا نکته خیلی اساسی وجود داره که با هم دیگه اینجا بررسی میکنیم. اول کتابی که انتخاب میکنیم باید متناسب باشه با سن فرزندمون. برای بچه‌های کوچیک‌تر کتاب‌های با تصویرهای رنگی و شاد خیلی جذابه، در حالی که برای بچه‌های بزرگتر کتاب‌های مناسبی که شخصیت‌های خیلی قوی و مقتدری داخلشون باشه. دوم کیفیت چاپ کتابه، یعنی باید کتابی رو انتخاب کنید که تصویرهای رنگی، شاد و در عین حال با کیفیت رو داشته باشن، اما این تصویرها خیلی شلوغ و پلوغ نباشن. یعنی در اینی که تصویرهای رنگی و شاد وجود داره، تصاویر کم و محدود باشه تو هر صفحه کتاب. هم از اون لحاظ دیگه هم این که تصاویری که انتخاب میکنید نباید خیلی کم رنگ یا حتی به رنگ سیاه و سفید باشن. بچه‌ها در نگاه اول با چشمهاشون جذب کتاب میشن، نه با گوشاشون. پس این نکته خیلی تاثیرگذاره. تو گام سوم پیام کتابه، یعنی فقط قشنگ بودن کتاب ملاک نیستش. کتابی که انتخاب میکنیم باید پیام ارزشمند و مهمی رو داشته باشه. خودش 2 بعد داره. یا باید بعدی رو در بر بگیری که شما با فرزندتون سر یک مسئله‌ای به مشکل برخورید و چالش دارید، مثل مسواک زدن، مثل خوابیدن تنها، مثل مستقل غذا خوردن یا هر چیزی که شما فکر میکنید توی اون قضیه با فرزندتون به چالش برخوردید و هر چی دارید تلاش میکنید انگار اثرگذار نیست، مثل حرف زشت زدن. بچه‌ها از شخصیت‌های داخل کتاب خیلی بهتر و راحت‌تر یاد میگیرن تا اینکه شما بشینید و یه قضیه رو 1000 بار برای اون به صورت نصیحت بگید. دوم، اگر همچین قضیه‌ای رو ندارید بین خودتون و فرزندتون، یعنی چالش خاصی رو باش در زندگی مواجه نیستید، باز هم در نهایت باید کتابی رو انتخاب کنید که پیام ارزشمندی داشته باشه، مثل آموزش دوستی، مهربانی، همکاری، شجاع بودن، شرافتمند بودن. پس پیام کتاب هم علاوه بر قشنگ بودن کتاب خیلی مهمه. و تو گام چهارم سعی کن کتاب‌های تعاملی انتخاب کن، یعنی کتاب‌هایی که در داخلشون جدول، پازل یا طرح سوال یا گذاشتن محل برچسب و اینجور چیزا وجود داره که این کتاب‌ها بچه رو به شدت علاقه‌مند و جذب کتاب میکنه. بخش دومی که قرار راجع بهش صحبت کنیم مربوط هستش به نحوه خوندن قصه ها. 5 تا گام اساسی داره که اینجا با هم بررسی میکنیم. تو گام اول اینه که باید کتاب رو به صورت روزنامه نخونید. یعنی قصه گویی با هیجان. قرار نیستش که از اول تا آخر داستان رو با یک لحن یک نواخت و با یک صدای یک نواخت بخونید. به شخصیت‌های داستان جون ببخشید، برای هر کدوم یک صدای خاص و مشخص سعی کنید اجرا کنید. دوم، استفاده از زبان بدنه، یعنی با حرکات دست، صورت خودتون میتونید به شخصیت‌ها جذابیت بیشتری بدید تا برای بچه هیجان انگیز باشه که ببینه هر کدوم از اونها مثلا راجبشون که داریم صحبت می‌کنیم شکل اونها رو هم تا حدی که بلدیم میتونیم اجرا کنیم. در گام سوم مشارکت دادن کودک خیلی اهمیت داره، یعنی زمانی که دارید یک کتاب رو میخونید وسطش از فرزندتون سوال کنید اگه مثلا تو جای این شخصیت بودی چه انتخابی میکردی، یا اگر تو جای فلانی بودی چه فکری میکردی. وقتی که از بچه وسط داستان نظرسنجی میکنید برای اون خیلی جذابیت پیدا میکنید، دوست داره ببینه بعدش چی میشه تا نظر و فکر خودش هم ارائه بده.
تو گام چهارم اینه که باید یادتون باشه لازم نیستش که کودکتون رو مجبور کنید که هر روز بشینه 1 ساعت کتاب بخونه یا کتاب گوش کنه. ولی همین که یه روتین روزانه داشته باشید، شما حتی 10 دقیقه هم که قبل از تایم خوابش بذارید و براشون قصه رو همون جوری که گفتم محتوای مناسب رو انتخاب کنید و لحن مناسب رو هم انتخاب کنید، میتونه برای بچه اثرگذار و جذاب باشه. و در پنجمین گام اینه که باید یادتون باشه کتاب خوندن رو همیشه با یک حس خوب تموم کنید. مثل بغل کردن، بوسیدن، نوازش کردن، خندیدن، شادی کردن. یعنی سعی کنید همیشه آخر کتاب رو خیلی جذاب تموم کنید تا بچه منتظر رسیدن وعده بعدی کتاب خوندن هم باشه. و اما قسمت سوم ویدیو که بهتون گفتم قراره بهتون 3 تا مجموعه کتاب خیلی خوب رو معرفی کنم که هم از نظر محتوای آموزشی و هم از نظر تصویربرداری کتاب خیلی برای بچه‌ها جذابن. حقیقتا کتاب خوب کم نیستش، کتاب‌های خیلی زیادی وجود داره. شما وقتی که به کتابخونه مراجعه می‌کنید یا به کتاب فروشی مراجعه می‌کنید، هزاران مجموعه کتاب وجود داره که همشون هم شاید واقعا خوب باشن یا یه سریاش مثلا معمولی باشن. اما از اونجایی که من خودم واقعا هم خیلی علاقه‌مند هستم به کتاب خوندن و هم خودم هم بچه کوچیک دارم، بعد از سالها تجربه مادری کردن و جستجو تو کتابخونه‌ها و کتاب فروشی‌های مختلف، 3 تا مجموعه کتاب رو پیدا کردم که خیلی به نظرم ارزشمند هستن. یعنی هم محتوای آموزشیشون راجع به موضوع و پیامی که میخواد به بچه بده عالیه، بهترین زبان قصه گویی رو داره، تصویر برداریش عالی و به تناسبه. یعنی شکل‌ها همونجور که گفتم رنگی و شاد هستن، منتها خیلی شلوغ نیستن یا خیلی مثلا دلسرد کننده نیستن. دوم حتی وقتی راجع به پیامی میخواد صحبت کنه، یک پیام ارزشمند رو در قالب یک داستان خیلی جذاب مطرح میکنه. بنابراین خیلی ارزشمند دونستم که این 3 تا مجموعه کتابی رو که خودم تجربه خوندنشون رو در موضوعات مختلف دارم و خیلی طیف گسترده‌ای دارن هر کدومشون رو به شما هم معرفی کنم. اولی اونها مجموعه های فرانکلینه از انتشارات نردبان. مجموعه فرانکلین از انتشارات نردبان طیف گسترده‌ای از موضوعات رو در بر میگیره. یعنی خیلی از چیزهایی که شما میخواید راجع بهشون بدونید یا با فرزندتون چالش دارید یا حتی دوست دارید آموزش صحیح بهشون بدید در بر میگیره. مجموعه دوم مجموعه کتاب‌های خانواده خرسیه. خانواده خرسی هم مثل مجموعه کتاب‌های فرانکلین از مجموعه انتشارات نردبانه و این هم واقعا همون جوری که گفتم خیلی جذابه. یعنی مثلا قصه گویی داخل داستان خیلی قشنگ انجام میشه، شخصیت‌ها خیلی جذاب هستن، تصاویر به اندازه هستن، خیلی شلوغ و بیش از حد زیاد نیستن و در هر کتاب واقعا اون چیزی رو که توی هر صفحه کتاب باید واقعا به وضوح به بچه یاد بده گفته میشه. و مجموعه سومی هم که من خیلی قبولش دارم مجموعه کتاب‌های کانگوروی آبی هستش از مجموعه انتشارات زعفران. مجموعه کتاب‌های کانگوروی آبی هم یک حس خیلی عالی، پر از عشق و محبت و همراه با بخش آموزش قوی رو به بچه‌ها القا میکنه. همونجور که گفتم قصد ندارم که هیچ مجموعه کتابی رو زیر سوال ببرم یا مثلا میگم بقیه کتابا خوب نیستن، ولی به نظرم این 3 تا مجموعه کتاب‌ها جزو بهترین مجموعه کتاب‌هایی هستن که هم طیف آموزشی خیلی گسترده‌ای در اکثر موضوعات دارن، هم زبان و نحوه گفتارشون و تصاویرشون هم خیلی جذاب و اثرگذار هستش برای بچه‌ها. بسیار خوب دوستان خوبم، خوشحال شدم که تا اینجای ویدیو من رو همراهی کردید. امیدوارم که در ویدیوهای بعدی هم شما رو همراه باشم.